سلام دوستان عزیز، امید است که جور و صحتمند باشید. خوش آمدید به چینل ما English with شمس رحمان صافی. خب دوستان عزیز، این چهارمین ویدیویمان درباره parts of speech و یا هم اجزای کلام می باشد. اگر ویدیوهای قبلی من را تماشا نکردید، سر بزنید به چینل ما و ویدیوهای قبلی من را تماشا کنید تا این ویدیو که درباره genders of noun و یا هم جنسیت اسم می باشد را به طور کامل بیاموزید. خب ما در ویدیوهای قبلی ما درباره parts of speech، kinds of noun و همچنان cases of noun صحبت کردیم. در ویدیوی کنونی ما درباره genders of noun و یا هم جنسیت های اسم صحبت میکنیم. پس بیاییم که درس خود را آغاز کنیم. Gender of noun، جنسیت اسم. It indicates whether a person or animal is a male or female. خب در لسان انگلیسی زمانی که میگیم gender of noun و یا هم جنسیت اسم نشان دهنده این است که یک شخص و یا هم یک حیوان میتواند مذکر باشد و هم میتواند مؤنث باشد. یعنی genders of noun، جنسیت اسم، بر ما نشان میدهد که آیا یک شخص و یا هم یک حیوان یک مذکر است و یا هم یک مؤنث است. kinds، اقسام. masculine gender، جنسیت مذکر. feminine gender، جنسیت مؤنث. common gender، جنسیت عام. neuter gender، جنسیت خنثی. پس بیاییم که درباره اولین جنسیت اسم صحبت کنیم. درباره اولین gender of noun صحبت کنیم که عبارت از masculine gender و یا هم جنسیت مذکر می باشد. خب دوستان عزیز، اولین نوع از جنسیت اسم در لسان انگلیسی masculine gender یا هم جنسیت مذکر می باشد. Definition، تعریف. It shows that a person or animal is male. خب زمانی که میگیم masculine gender نشان دهنده این است که یک شخص و یا هم یک حیوان مذکر می باشد. یعنی ارتباط به یک شخص و یا حیوان میکنه که مذکر باشه. به طور مثال boy. خب زمانی که boy میگیم در لسان انگلیسی boy یک اسم است و جندرش چی است؟ جندرش مذکر یا هم masculine می باشه. یا به طور مثال میگیم father. خب father همچنان در لسان انگلیسی یک اسم است و جندر یا هم جنسیتش masculine یا هم مذکر می باشد. or man، به طور مثال مرد. من در لسان انگلیسی یک اسم است و جندر یا هم جنسیتش masculine gender، جنسیت مذکر می باشد. یا به طور مثال میتونیم بگیم lion، یا به طور مثال میتونیم بگیم tiger or king، یا هم میتونیم king بگیم. خب زمانی که king میگیم، king یک اسم است در لسان انگلیسی. جندر یا هم جنسیتش میتونه masculine gender باشه. پس زمانی که میگیم masculine gender نشان دهنده این است که یک شخص میتونه مذکر باشه یا هم یک حیوان میتونه مذکر یا هم male باشد. خب حالا بیایید درباره دومین قسم از جنسیت که عبارت از feminine gender می باشد صحبت کنیم. خب feminine gender یا هم جنسیت مؤنث. Definition، تعریف. It shows that a person or animal is female. خب زمانی که میگیم feminine gender، جندر مؤنث یا هم جنسیت مؤنث، نشان دهنده این است که یک شخص و یا هم یک حیوان میتونه مؤنث باشه. It shows that a person or animal is female. نشان دهنده این است که یک شخص میتونه مؤنث باشه یا هم یک حیوان میتونه مؤنث باشه. به طور مثال girl. خب در لسان انگلیسی girl یک اسم است و جنسیت girl چیست؟ جنسیت girl feminine gender یا هم جنسیت مؤنث است. girl مؤنث است. یا به طور مثال میگیم mother همچنان در لسان انگلیسی یک اسم است و جنسیتش feminine gender یا هم جنسیت مؤنث می باشد. یا به طور مثال میگیم woman همچنان در لسان انگلیسی یک اسم است و جندر یا هم جنسیتش feminine gender، جندر مؤنث می باشد. یا میتونیم بگیم tigress یا میتونیم بگیم
queen etc. و غیره. پس در لسان انگلیسی feminine gender جنسیت مؤنث نشان دهنده این است که یک شخص میتونه فیمیل باشد، مؤنث باشد، یا یک حیوان میتونه فیمیل باشد، مؤنث باشد. خب حالا بیاییم که درباره سومین نوع از جنسیت که عبارت از common gender یا هم جنسیت عام می باشد صحبت کنیم. خب حالا بیاییم درباره common gender و یا هم جنسیت عام صحبت کنیم. Definition تعریف: It shows that a person can be both male and female. خب در common gender و یا هم در جنسیت عام یک شخص میتونه هم male باشه، میتونه هم female باشه. یعنی common gender جنسیت عام بیان کننده این است که یک شخص میتونه male و یا هم female باشه. یک شخص میتونه مذکر و یا هم مؤنث باشد. چطور؟ به طور مثال student. خب شاگرد، زمانی که میگیم student در لسان انگلیسی student میتونه male هم باشد، میتونه female هم باشد. خب یک شاگرد مؤنث هم میتونه بوده باشه، میتونه هم مذکر باشه. یک بچه هم میتونه شاگرد باشه، یک دختر همچنان میتونه یک شاگرد باشه. یا به طور مثال میگیم teacher. خب زمانی که teacher میگیم teacher در لسان انگلیسی یک اسم است و جنسیتش common gender یا هم جنسیت عام می باشه، چون هم یک بچه میتونه یک استاد شوه و هم میتونه یک دختر استاد شوه، هم یک مرد میتونه استاد باشه و همچنان میتونه یک زن استاد باشه. یعنی هر دو جندر میتونه یک تیچر باشه. به مدل میگیم common gender shows that a person can be both male and female. بیان کننده این است که common gender بیان کننده این است که یک شخص میتونه همچنان مؤنث باشه یا هم میتونه مذکر باشه، میتونه مذکر و یا هم مؤنث باشه. به طور مثال میگیم singer. زمانی که singer میگیم singer در لسان انگلیسی یک اسم است و جنسیتش میتونه که male باشه یا هم میتونه female باشه، میتونه مؤنث باشه، میتونه مذکر باشه. یا به طور مثال میگیم writer. خب writer نویسنده میتونه male باشه، میتونه female باشه، میتونه یک مذکر باشه و یا همچنان میتونه یک مؤنث باشه. خب زمانی که common gender میگیم جنسیت عام ارتباط بر دویش میگیره، یعنی که یک شخص میتونه male و یا هم female باشد. خب حالا بیاین درباره آخرین gender of noun و یا هم جنسیت اسم صحبت کنیم. Neuter gender جنسیت خنثی. Definition تعریف: It shows that a thing is neither male nor female. خب زمانی که میگیم neuter gender و یا هم جنسیت خنثی، این نشان دهنده این است که یک شی نمیتونه male باشه و نمیتونه female باشه. یعنی یک شی نه هم مذکر و نه هم مؤنث است. به طور مثال chair چوکی. خب زمانی که chair میگیم در لسان انگلیسی chair یک اسم و یک noun است و جندرش همچنان neuter gender یا هم جنسیت خنثی می باشه. چرا؟ چون chair نمیتونه یک male شوه و نمیتونه یک female شوه. به طور مثال table. خب زمانی که table میگیم table همچنان در لسان انگلیسی یک اسم است و جندر یا هم جنسیتش neuter gender می باشه، یعنی نمیتونه که یک male باشه و نمیتونه که یک female باشه. یا به طور مثال میگیم کار. کار همچنان یک neuter gender یا هم جنسیت خنثی است که نمیتونه male و نمیتونه female باشه. پس زمانی که میگیم neuter gender و یا هم جنسیت خنثی it shows that a thing is neither male nor female. نشان دهنده این است که یک شی نمیتونه male باشه یعنی مذکر و نمیتونه female و یا هم مؤنث باشد. خب ما در این ویدیو درباره genders of noun و یا هم جنسیت های اسم صحبت کردیم که گفتیم در لسان انگلیسی ما 4 جندر داریم که عبارت از masculine gender، feminine gender، common gender و همچنان neuter gender می باشد. خب دوستان عزیز، این هم ویدیوی من درباره genders of noun و یا هم جنسیت های اسم. ما در این ویدیو genders of noun و یا هم جنسیت های اسم را به طور کامل آموختیم. در ویدیوی بعدی انشالله ما درباره pronoun و یا هم ضمیر صحبت خواهیم کرد. پس اگر از این ویدیو خوشتان آمد لطفاً ویدیو را لایک کنید، ویدیو را با دوستانتان شریک بسازید و اگر چانل ما را سابسکرایب نکردید میتونید چانل ما را سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی ما را از دست ندهید.
و نگفته نماند اگر سوال دارید شما میتونید سوال خود را در بخش کامنت بگذارید. ما سوالات شما را در یک ویدیو برای شما پاسخ خواهیم داد. So that's it. See you soon. Bye.